پاسشون جالب نیست، از راه میرسه یه پرسپولیس تو ضربه‌اش میزنه، حالا روی ریباند دروازه استقلال باز شد. گل برای پرسپولیس. ویژه‌ای باز میکنن احمدزاده، یه ارسال خطرناک، یه ضربه سر گل دوم. گل دوم برای پرسپولیس، بازی 2-0 شد. فنی اونجا میده، باز خود مسلم و سلمان استارت میزنه، میفرسته روی دروازه خالیه، یه ضربه سر گل سوم. گل سوم برای پرسپولیس. راست میفرسته داخل محوطه جریمه، اشتباه سوشان مکانی و گل. یه گل جواب میده کسر طارمی، هتریک میکنه یا پاس میده، طارمی پاس میده، گل سوم نه 4 تا میشه. حالا گل چهارم برای پرسپولیس. ارسال، یک کنترل، فخرالدینی کارشو سخت میکنه، توپشو زدن و حالا داور خطا رو گرفته و پنالتی. امید ابراهیمی حرکت میکنه، ضربهشو میزنه به گل. گل برای استقلال.